مسئله 5.20 تو این سوال میگه که مرکز سطح x و y مرکز سطح نشون داده شده رو پیدا کنید. خب توی شکل داده شده میبینیم که سطح بین دو تا منحنی هست که معادله هاش رو داده. برای پیدا کردن k1 و k2 اول نقاط رو جایگذاری میکنیم توی عبارت ها. مثلا این نقطه انتهایی هم xش a هست هم yش a هست. اگر تو معادله بالایی بگذاریم میشه a برابر با k2 رادیکال a. پس میتونیم k2 رو مقدارش رو پیدا بکنیم. k2 مقدارش میشه رادیکال a. و اگر توی معادله پایینی جایگذاری بکنیم a مساوی میشه با k1 a به توان 3. پس مقدار k1 هم هست a به توان منهای 2 یا 1 تقسیم بر a2. خب این مقدار k1 و k2. حالا بریم سطح مساحت این شکل رو، این سطح داده شده رو پیدا کنیم. یه المان در نظر میگیریم برای مساحت. این المان عرضش هست dx و ارتفاعش هم هست y. خب برای اینکه y رو پیدا کنیم y میشه معادله بالایی منهای معادله پایینی. پس اگر a رو بخوام پیدا بکنم انتگرال y در dx میشه y هم مقدارش میشه معادله بالایی یعنی k2 رادیکال x منهای با k1 x3 dx. این میشه y بالایی مثلا y2 منهای y1. این عبارت داخل پرانتز. خب حالا میتونیم از این انتگرال بگیریم. ضمناً x هم از صفر تغییر میکنه تا a. خب انتگرال میگیرم از این مقدار a میشود انتگرال k2 رادیکال x میشه k2 میشه 3 دوم k2 ضرب در x به توان 3 دوم 2 سوم k2 ضرب در x به توان 3 دوم 2 سوم k2 ضرب در x به توان 3 دوم. اگر ازش مشتق بگیریم 3 دوم با این 2 سوم ساده میشه و میشه x به توان 1 دوم. x به توان 1 دوم یعنی رادیکال x. خب این مال انتگرال اول منهای انتگرال دوم k1 ضرب در x به توان 3 میشه k1 چهارم x به توان 4. k1 چهارم x به توان 4. حالا باید این انتگرال رو از 0 تا a محاسبه کنیم. خب مقدار a میشود 2 سوم k2 a به توان 3 دوم منهای k1 چهارم a به توان 4. صفر رو هم اگه جایگذاری بکنیم که صفر میشه. خب مقدار k1 و k2 رو میتونیم از این عبارت هایی که این بالا به دست آورده بودیم جایگذاری کنیم. الان توش میشه 2 سوم به جای k2 میذارم رادیکال a یا a به توان 1 دوم a به توان 1 دوم ضرب در a به توان 3 دوم منهای با برای k1 هم میذارم a به توان منهای 2 a به توان منهای 2 تقسیم بر 4 a به توان 4. خب مقدارش رو حساب بکنیم میشه 2 سوم a به توان 1 دوم و 3 دوم میشه 4 دوم میشه 2 سوم a2 منهای با 1 چهارم a2 a به توان 4 و a به توان منهای 2. خب این مقدار رو اگر محاسبه بکنیم میشه 5 دوازدهم a2. خب این محاسبه مساحت. حالا بریم سراغ محاسبه مرکز سطح. برای مرکز سطح برای xش میتونیم از رابطه مرکز سطح استفاده کنیم که میشه ax بار برابر با انتگرال xc دی a. خب انتگرال xc میشه x ضرب در دی a. برای a مجدد داریم همون عبارت قبلی یعنی پرانتز باز k2 رادیکال x همین عبارتی که توی a داشتیم منهای k1 x3
دی x. از 0 تا آ لازمه که انتگرال بگیریم. خب جایگذاری بکنم میشه انتگرال از 0 تا آ در کادو x به توان 3 دوم، 1 دوم و یکی هم اینجا x به توان 3 دوم منهای با k1 x به توان 4 دی x منهای k1 x به توان 4 دی x. خب میتونیم انتگرال این رو بگیریم، میشه k2 ضرب در 2 پنجم x به توان 5 دوم منهای با k1 x به توان 5 تقسیم بر 5. این انتگرال بایستی از 0 تا آ گرفته بشه. خب آ رو اگر جایگذاری بکنیم داخلش میشه k2 ضرب در 2 پنجم آ به توان 5 دوم منهای k1 آ به توان 5 پنجم. صفر هم که جایگذاری بکنیم که صفر میشه. حالا مقدار k2 و k1 رو میتونیم توی این عبارت جایگذاری بکنیم. k2 مقدارش بوده، این گوشه بنویسیم، k2 مقدارش بود، مقدار k2 بوده رادیک بوده آ به توان 1 دوم و مقدار k1 رو داشتیم آ به توان منهای 2. این بالا اینجا این رو داشتیم. خب حالا جایگذاری بکنیم این عبارت رو توی رابطه خودمون. میشه k2 میشه آ به توان 1 دوم آ به توان 1 دوم در 2 پنجم آ به توان 5 دوم منهای با k1 رو داشتیم آ به توان منهای 2 ضرب در آ به توان 5 تقسیم بر 5. خب اگر سادش بکنیم میشه 2 پنجم آ به توان 3 منهای آ به توان 3 پنجم میشه 1 پنجم آ به توان 3. پس آ ضرب در x بار شد 1 پنجم آ به توان 3. خود آ رو هم مقدارش رو این بالا داشتیم 5 دوازدهم آ2. پس 5 دوازدهم آ2 ضرب در x بار میشه 1 پنجم آ به توان 3. x بار رو میشود اینجوری حسابش کرد. مقدار x بار میشه 12 25 آ. این مقدار x مرکز سطح. خب حالا بریم سراغ y. برای y مرکز سطح می نویسم آ ضرب در y بار برابر با انتگرال y c دی آ. خب y c میشه مقدارش مساحت این میشه مرکز این مستطیل، مرکز این مستطیل که وسطش هست. خب وسطش میشه حد بالا به اضافه حد پایین تقسیم بر 2، یعنی متوسطش یا اوریجش. معادله هاش رو هم که داریم k2 رادیکال x و k1 x به توان 3. پس من به جای y میذارم انتگرال 1 دوم k2 رادیکال x به اضافه با k1 x به توان 3. متوسطش میشه y ضرب در دی آ. دی آ هم میشه k2 رادیکال x منهای k1 x به توان 3 x به توان 3 دی x. این مقدار دی آمون هست. خب حالا میام از اتحاد استفاده میکنم. اینجا k2 رادیکال x به اضافه k1 x به توان 3 داریم، اینجا k2 رادیکال x منهای k1 x به توان 3 داریم. پس میتونم از اتحادها استفاده کنم. میشه مساوی با 1 دوم اولی به توان 2 منهای دومی به توان 2. این دوتا اتحاد هستن. پس 1 دوم اولی به توان 2 میشه k2 به توان 2x به اضافه منهای با دومی به توان 2 k1 به توان 2 x به توان 6 دی x. خب حالا میتونم این رو ازش انتگرال بگیرم. انتگرال اولی میشه 1 دوم ضرب در 1 سوم k2 به توان 2x2 ضرب در 1 دوم k2 به توان 2 x2
ضرب در 1/2 کادو به توان 2x2 منهای با خب انتگرال دومی رو بگیریم منهای k1 به توان 2 ضرب در x7 هفتم. 1/2 رو هم بایستی بذاریم چون 1/2 توی کلش قراره ضرب بشه، پس ضرب در 1/2 هم توی مخرج لازمه بگذاریم. خب میتونم این عبارت رو سادش بکنم، مساوی میشه با 1/4. به جای کادو ها هم عبارت هایی که داشتم رو کادو عبارت هایی که داشتم رو میگذارم. به جای کادو داریم a به توان 1/2 پس میشه 1/4 کادو به توان 2 میشه a به توان 1/2 به توان 2 میشه a به توان 1/4. پس میذارم a به توان کادو داشتیم a به توان 1/2 به توان 2 میشه a میشه 1/4 a ضرب در خب x رو هم مقادیرش رو از 0 تا a بایستی جایگذاری بکنم، ضرب در a دوباره باید بشه، ضرب در a2 بایستی بشه، a2 جایگذاری میشه منهای با خب به جای k1 هم a به توان منهای 2 باید بذارم، میشه a به توان منهای 4 ضرب در خب a رو جایگذاری بکنم توی عبارت، ضرب در a به توان 7 تقسیم بر 14 خب میشه 1/4 a3 منهای a3 14. این عبارت هم میشود 5/28 a3. خب این برابر با a ضرب در وای بار بوده، a ضرب در وای بار، خود وای بار مساوی چی بود؟ خود وای بار بود، خود a مساوی با 5/12 a2 بود، پس میذارم به جای a 5/12 a2 ضرب در وای بار مساوی با 5/28 a3. خب از این رابطه میتونم وای بار رو حساب کنم. مقدار وای بار میشود 3/7 a. این هم مقدار وای مرکز سطح.